بسم الله الرحمن الرحیم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عرض سلام دارم و ادب و احترام خدمت همه شما خوبان، عزیزان و سروران. الله رو سپاس از اینکه یک بار دیگر این فرصت رو در اختیار ما قرار داد تا در یکی دیگر از برنامه‌های سفره دل خدمتگزار شما خوبان و عزیزان باشیم به همراه جناب دکتر نور محمد عمرای عزیز و خوشحالیم از اینکه جناب دکتر بعد از برنامه‌های فراغ از راه دور سرانجام در برنامه گذشته به ما پیوستند با حضوری همینطور یک دفعه سرزده در استودیو و الان هم که ابتدا دوربین رفت روی سر جناب دکتر گفتم باز چه نقشه‌ای برای من کشیدن، دیدم که نه الحمدلله جناب دکتر سکوت کردن و دوباره همه چی به حالت عادی برگشت. امیدواریم ببینیم دیگه تا آخرین برنامه کارگردان و کارشناس برنامه برای مجری این برنامه چه آشی پختن و الله اعلم. من در ابتدای برنامه خیلی مقدم میگم به جناب دکتر و از طرف خودم همچنین از طرف شما بینندگان عزیز بیشتر به نمایندگی از شما که چند دقیقه هست اینجا نشستیم و گپ و شپ میکنیم با هم. جناب دکتر خوش آمدید. خیلی ممنون. بنده هم عرض ادب و احترام دارم خدمت شبکه جهانی وصال حق و خدمت استاد سلیمانی عزیزی که همیشه سایه سنگین ما رو روی خودشون تحمل میکنن و همچنین عرض ادب و احترام دارم خدمت شما بینندگان عزیز که میزبان برنامه خودتون هستید و امید است که انشالله امروز بتونیم باز هم در خدمت شما باشیم با یک موضوع جدید و یک پیامی جدید که این خودش باز پیامی است که به هر حال استقبالی است از یک میهمان بسیار بسیار گرانقدر و عالیشان. در خدمت شما است. خدمت اسما جناب دکتر. بینندگان عزیز، ما در سالهای زندگیمون وقتی که نگاه میکنیم همیشه میهمان و آمدن میهمان برای خانواده خبر خوبی است و از بچگی دوست داشتیم میهمان بیاد و میهمان‌ها رو دوست داشتیم، على خصوص میهمانی که با دست پر می اومد و به هر حال و وقت ما رو هم پر میکرد و سرگرم می شدیم و هدایایی هم گهگداری گیرمون می اومد، سوغاتی می آورد و همبازی پیدا می کردیم. بچگی ها که بود خیلی منتظر بودیم تا یک میهمانی برسه و اون میهمان یک مقداری تحول ایجاد بکنه، یک مقداری اون ریتم عادی زندگی ما رو یک تکونی بده و یک حرکتی تکاپویی در خانه و خانواده ایجاد می شد. علی خصوص وقتی که میهمان خبر می شده میاد تا یک مدت طولانی تری رو قرار بمونه، چند روزی، یک هفته، 2 هفته قرار اونجا باشه، از 5-6 روز یک هفته قبلش کلا احساس میشه در فضای خانواده که خبرای قرار اتفاق بیفته و همه خودشون رو آماده میکنن برای یک فضای جدید. گرچه در اون فضا با وجود میهمان انسان ظاهرا شاید از وقت استراحتش بزنه، شاید به هر حال برای افراد خانواده مقداری فعالیت و تلاش بیشتری نیاز داشته باشه. میهمان اومده و باید کار بیشتری بکنه، زحمت بکشه. به هر حال با وجود همه این مشقات و سختی هایی که هست اما لذت بخشه و انسان لذت میبره. حال وقتی که این میهمان باز مقداری وزنش بیشتر میشه، سنگین‌تر میشه، یک حالت روحانی و معنوی هم به خودش میگیره که مرتبط میشه با دین و با ایمان و اعتقاد ما که ارزشمندترین سرمایه زندگی ماست، رنگ و هوای دیگه‌ای پیدا میکنه. اصلا وقتی از بچگی ها یادم هست که ما نزدیکی های رمضان که میرسید، ماه شعبان که داشت به آخر میرسید، خود به خود حال و هوای خونه هم برای یک میهمانی جدید و یک میهمانی که قرار بود بیاد، گرچه حضور جسمی نداشت، شخصی نبود که بیاد، اما میدیدیم که وارد شد. میدیدیم که نه تنها تو خونه و شهر و دیار ما بلکه تمام منطقه و فضا وارد شده. اون میهمان داره میاد و چند روز دیگری به ما خواهد رسید و
ما در خانه خودمون، در زندگی خودمون حضورش رو احساس خواهیم کرد. مهمونی که وقتی اسمش رو میشنویم یک حس و حال خاصی به ما دست میده و خاطرات زیبایی برای ما تداعی میشه و همیشه برای ما یادآور خاطرات زیباست. مهمانی که اسمش رو از بچگی اگر ماهای سال رو هیچ کدوم رو هم بلد نبودیم، یکی رو بلد بودیم. اگر از 12 ماه قمری گفته میشد که چند ماهی رو نام ببر، اولین اسمی که همه مسلمان ها از ماهای قمری ذکر میکنند این اسمی که زیباست، اسمی که قشنگه، اسمی که مسماست به رمضان داره میاد. مهمانی عزیز و چند روز بیشتر نمونده، انگار که همین دیروز بود که ما بعد پوزش در برنامه عید داشتیم جشن میگرفتیم، عید سعید فطر رو، و از یک طرف ناراحت بودیم برای رفتن رمضان و دعا میکردیم که خدای متعال رمضان رو نصیب بکنه تا دوباره تجربه بکنیم و نزدیک شده. حالا نمیدونیم که هنوز این سعادت نصیب خواهد شد که به رمضان برسیم یا نه. ما امیدواریم که انشاءالله امسال رمضان رو هم تجربه بکنیم و شاید هم آخرین رمضان زندگی ما باشه انشاءالله که بهش برسیم. حالا آخریش باشه یا نباشه حداقل درکش بکنیم. امروز میخوایم با شما درباره میهمان عزیز و این میهمان دوست داشتنی صحبت بکنیم که این میهمان داره میاد، چیکار باید بکنیم، کجای زندگیمون رو باید بروبیم، حالا هر کدوم از این تعبیرات که درست باشه، جارو کنیم، خیلی ساده تر صحبت کنیم، چه چیزایی از زندگیمون رو باید تمیز کنیم، چه مواردی رو نیاز هست که آماده کنیم، چه وقتهایی رو باید بیشتر دقت بکنیم. یک تحولی باید برای این میهمان ما در زندگی خودمون ایجاد کنیم و از الان باید بریم استقبالش. میخوایم از رمضان استقبال کنیم و امروز میخوایم با شما عزیزان درباره استقبال از رمضان صحبت کنیم. آیا تا به حال به فکر رمضان بودید؟ آیا نقشه‌ای دارید؟ آیا برنامه‌ای دارید؟ آیا احساس میکنید نزدیک شدنش رو؟ آیا احساس میکنیم که داره میاد؟ آیا روزهای آخر شعبان مثل بقیه 11 ماه همچنان داره میگذره یا نه؟ کمی حال و هوامون داره رمضانی میشه. شروع کردیم یا نکردیم؟ کی باید شروع بکنیم؟ چه کارهایی باید انجام بدیم؟ اینها رو انشاءالله با شما عزیزان در خدمت جناب دکتر خواهیم بود و گوش خواهیم میکرد که چطور از این میهمان عزیز باید استقبال بکنیم. اما قبل از این که به چگونگی استقبالش بپردازیم، اجازه بدید که اصلا درباره خود این ماه صحبت کنیم که چرا انقدر مهمه و چرا از این ماه باید استقبال بکنیم. اینم یک ماه دیگه، این همه ماه، و چرا این ماه مخصوص میشه برای توجه بیشتر و استقبال بیشتر. جناب دکتر در خدمت شما هستیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمدلله و الصلاة و السلام علی حبیبی و مولای رسول الله و علی آله و صحبه و من والا. راستی سلیمانی عزیز، بگیم رمضان میهمان است یا میزبان؟ والا گرچه تعبیری که ما استفاده میکنیم میهمان گفته میشه، اما در حقیقت اگر بخوایم دقت بکنیم شاید مناسب تر باشه که ما بگیم ما میهمان رمضانیم. دقیقاً. یعنی رمضان یه وقتی از سال هست میاد و ما رو به آغوش میگیره. نه تنها ما، کل جامعه دچار یک تغییر و تحولات میشه. کل زمین انگار میشه یه مسجد بزرگ، انگار هممون میشیم میهمان رمضان، چون که سفره رو اون پهن میکنه، بستر رو اون فراهم میکنه و حتی سفره غذاش رو هم اونه که پهن میکنه. افطاری رو رمضان پهن میکنه و همه ما در یه وقت همگام با هم، همراه با هم توی یه سفره بزرگی که در کل به اصطلاح کره زمین پهن میشه، اون سفره از یه پهن میشه. حالا نیم ساعت بعدترش به ما میرسه، نیم ساعت بعدش به کشور فلانی میرسه، به همین صورت به اصطلاح چند دقیقه بعدش حسب به اصطلاح وقت افطاری پیوسته این سفره پهنه است و از این ور جمع میشه، از اون ور پهن میشه و ما میشینیم روی سفره. میهمانه هی سر سفرن و سر سفرن و سر سفرن. و همینطور هم به اصطلاح وقت سحری
و این میزبانه که به ما میگه که بفرمایید، باز ما میخونیم، بعد میگه که بچه‌ها سفره رو جمع کنید، تموم شد وقتش. پس در واقع رمضان میزبان هست و ما این که میهمان این سفره بزرگ الهی و این کرم بزرگ الهی هستیم. این ماهی که به اصطلاح با همه تاریخ بشریت، با همه ایام سال تفاوت داره. فرقش در چیه جناب دکتر؟ خب ما الان وقتی که شما میفرمایید که رمضان یک ماه میزبان ماست، شعبان هم میزبان ما بود و قبل از اون رجب هم میزبان ما بود، ماهای دیگر سال هم میزبان ما هستن و اونها که وقتی که بستر زمانی فراهم میشه ما میهمان همین هستیم. حالا چی میشه که این میزبانی یک دفعه انقدر ارج پیدا میکنه، انقدر قدر پیدا میکنه نسبت به ماهای دیگه؟ شاید ماهای دیگه برای ما میهمان باشن، چون که در ماهای دیگه ما یه ریتم زندگی خاص خودمون رو داریم، پی میگیریم، همون درس و همون مشق و همون کار و همون وقت و همون به اصطلاح یه ریتم معینی رو ما داریم پی میبریم. در رمضان نه، ما میریم پیش یه میزبان جدید، یه خونه جدید، تو این خونه آداب و رسوم خاص خودش رو داره. این همونجوری که ما وقتی که میهمونی خونه هستیم، وقتی که تو اون خونه رفتیم دیگه، الان ما بعد برنامه زندگیمون رو بر اساس اون شرایطی که اونجا هست تشخیص بدیم. جا صابخونه میگه کجا بشین اونجا میکنیم. میشینیم. با چه وقت بلند شید ما مجبوریم بلند شیم، بفرمایید اینجا بشینیم، بفرمایید میشینیم اینجا. هر چی که امر کرد سفره رو پهن کرد بفرمایید سر سفره. بله. اما در بقیه ایام سال نه، ما تو خونه خودمون هستیم، وضع زندگی همون ریتم معین خودش رو داره. و جالب اینجاست که رمضان که میاد تنها ما نیستیم که دچار یک نوع تغییر و تحولات میشیم. کل گویا از روز اول اسلام ببینید جبریل علیه السلام برای چی از آسمون می اومد که به اصطلاح یه پیام بسیار مهمی رو به پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم برسون و اون هم چی بود؟ قرآن کریم. جبریل برای چیزای معمولی بلند نمیشه از آسمون بیاد پیش رسول اکرم صلی الله علیه وسلم، میاد برای یه چیزای بسیار مهم، چون خودش هم سنگ قرآن، پیام قرآن چقدر وزن داره، چقدر اهمیت داره، چون خودش سفیر مهمیه، سفیر بزرگ بهترین و به اصطلاح سفیر قرآن. خب حالا جبریل از آسمون بلند میشه، میاد یه پیام عجیبی میرسونه. پیام نیست، دعاست. دعا نیست، نفرینه، که یه حالتی اصلا برای انگار که برای خود جبریل هم چیز غیر قابل تصوری هست، قابل تحمل نیست. یعنی چیزی که آقا بیا یک فرصتی طلایی خداوند به انسان داده و اون انسان از این غافل باشه. یه سفره پر از غذا پهنه، یک انسانی میاد از اون طرف گرسنه میره بیرون، یعنی انواع و اقسام نعمت هم سر سفره بود استفاده نکرد. یعنی اینی که مثلا ببینید همین 3 مورد هست. جبریل میاد 3 نفرین میکوبه روی یک گروهی از آدمیان که لیاقت این رو ندارن که مثلا جبریل براشون دعا کنه، یا لیاقت این رو ندارن که حتی جبریل و پیامبر سکوت کنن. حالا یک آدمی اشتباهی ازش سر زد، نه. خب ببین میاد یه دعا میکنه یا یه نفرین میکنه و پیامبر میگه آمین. یعنی دعا رو جبریل میکنه و پیامبر اون دعا رو تایید میکنه یا اون نفرین رو تایید میکنه. یک زبان معصوم دعا میکنه، زبان معصوم دیگه ای هم آمین میگه. دقیقاً 3 بار تکرار میشه. خود صحابه میمونن که حکایت چی است. پیامبر فرمودن آمین آمین آمین. یا رسول الله، حکایت این آمینا چی بود؟ دعا رو نشنیدن، فقط آمینش رو شنیدن. دعا جبریل بود، جبریل پیامبر میشنید. بس پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم اطلاع دادن که جبریل آمدن و فرمودند دعای اول دعای وفاست که ای پیامبر بزرگ،
رغم انف امرئ، خیلی زیباست، تعبیر بسیار پرمعنایی است. رغم انف امرئ در تعبیر عربی یعنی اینی که پوزه اون طرف به خاک مالیده شد، نهایت ذلت، خواری. یعنی ما تو تعبیر خودمون میگیم آی خاک به سرش، این خاک به سر ما خیلی، یعنی اون به اصطلاح سیلی محکم رقم انف امرئ رو نداره. حداقل ما میگیم خاک به سرش، نمیگیم کهش به اصطلاح، یعنی این تعبیر خیلی تند است. ای مثلا بگیم ذلیل و خوار باش. نهایت شکست و ذلته. کی؟ اون کسی که نام تو ای محمد صلی الله علیه وسلم نام تو رو شنید صلوات نفرستاد. یعنی اینجا حکایت انسان بودنه، حکایت خروج از این همون چیزی که بعضی از فلسفه بافا میگن که انسان حیوان ناطقی هست، خروج از حیوانیت و رسیدن به آدمیت که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم اومدن تا ما رو از یک جنجالی که توش افتاده بشریت، از یک گمراهی بگیره بیاره به سرمرز آدمیت. حالا یک انسانی اومده این همه خوبی به شما کرده، شما قدر نشناس باشین، یادش وقتی میشه، ذکر خیرش میشه، یک صلوات برش نفرستید، اون انسان لیاقت این رو نداره که براش دعا کرد، لیاقت ارزش فاقد ارزش میشه، خاک به سرش میشه. انسانی که انقدر قدر نشناسه دیگه لیاقتی هم نداره. خب یه دعا بود، یه نفرین بود. نفرین دوم وقتیه که دروازه بهشت بازه، به آقا میگن بفرما، سوار بر چی؟ سوار بر وفا. اونجا هم وفا بود، اینجا هم وفاست. و بعد بگه نه، خاک به سرت، ذلیل و خوار. چی هست؟ اون انسانی که پدر و مادرش رو داشت، یا یکی از پدر یا مادر سر پیری نیاز داشتند که این عصای پیریشون باشه، پدری که اوسط ابواب بهشت هست، بزرگترین و بهترین دروازه بهشت، مادری که بهشت زیر پاش هست، این دوتا راه به سوی بهشت تو هستن. تویی که اینا بزرگت کردن، تربیتت کردن، ساختنت، آدمت کردن، درستت کردن که بفرما. وفا اقتضا میکنه که تو حداقل اون نیکی که اینا در حق تو کردن یه دهمش، صدمش، هزارمش رو ادا کنی. ادا کردی، ادای عهد و وفا کردی، ارزش داری پیش خدا، دروازه های بهشت برود بازه، بفرما. این رو نکردی، خاک به سرت، ذلیل و خوار بشی. جبریل که نفرین میکنه، پیامبر کامل علیه السلام. بعد از اون یه فرصت طلایی که این فرصت طلایی عجیب فرصتی هست که یه بهانه است. خداوند میخواد از توی بنده در بگذره، گناه کردی، کوتاهی کردی، هر چه کردی، خداوند میخواد از تو در بگذره. خب باز تو بیایی و از این فرصت استفاده نکنی. فرصت رمضان ماهیه که به صلاح چی؟ حکایت فقط اینه که یه بهانه باشه که خداوند از تو در بگذره. این بهانه رو به دست بگیر. رمضان اومد، جبریل میگه که من فمری ان ادرک رمضان فلم یغفر له. خاک به سر اون کسی که رمضان اومد، خداوند این فرصت رو بهش داد که تو رمضان باشه، در میهمانی رمضان باشه، بعد نره وارد بهشت نشه، گناهاش بخشوده نشن. یعنی رمضان اینه. این میزبان وقتی میاد، ببینید کل انگار که جبریلی که این پیام مهم رو داره آورده، میدونه که این پیام چیه.
این توسری رو که جبریل میزنه میدونه که مغزاش چیه. آخه جبریل خیلی چیزا رو دیده، این چیزایی میدونه که ما نمیدونیم. یعنی در ماه رمضان اتفاقاتی میفته که ما اون رو درک نمی کنیم، اما جبرئیل وقتی که میاد و انقدر، حالا تعبیر اگه درست باشه بگیم، ناراحت و عصبانی است و نفرین میکنه همچین فردی رو، چون میبینه که چه حال و هوایی در عالم است و چه فرصتی هست متفاوت با دیگر فرصت‌های دنیا. فرق ما با جبریل چیه؟ جبریل دیده، ما شنیدیم، اما هممون میدونیم. همونطور که جبریل میدونست ما هم میدونیم. چرا؟ چون رسول خدا صلی الله علیه و سلم به ما اطلاع دادن که وقتی رمضان میشه، اولین شب رمضان، یه اتفاقاتی میفته که این اتفاقات همه کون و مکان به حرکت در میان برای خدمت من و توی انسان. آقا چی میشه؟ در عالم دیگر همه دروازه های بهشت وا میشه. زیباست که پیامبر خدا میفرمایند که نمیفرمایند که فتحت ابواب جنه، درهای بهشت باز شد، نه، میفرمایند فتحت. خیلی زیباست، با شدت. یعنی همچونین، یعنی ای با واکن دروازهای بهشت رو بودو واکن که وقتش رسید. چون اصلا حکایت ثانیه هاست. وارد شدن وقت رمضان همینه که به اصطلاح خورشید غروب کرد، هلال رمضان پیدا شد و مدت هلال هم خیلی کمه، هلال اوله. یالا زودی دروازه ها رو وا کنید یعنی چی؟ تا آخرش باز کنید، هیچ دروازه‌ای بسته نمیمونه. خب این از این ور، اون ور حکایت ببندید دروازه های دوزخ رو، یعنی همچین محکم بزن، قفل بکن که هیچ دری وا نمونه. دروازه های بهشت باز شد، دروازه های جهنم بسته شد. یه خطر دیگه است، شیطان که هنوز دمش دراز و مشغول کار خودش. بگیرید این پدر سوخته رو، شیطان رو بگیر و صفدت الشیاطین. نه اینکه فقط تو زندان انداختن، نه خیر، زنجیر بزنید، دست و پاشو ببندید که هیچ نتونه نای تکون خوردن نداشته باشه. خب شیطان ها بسته شدن، درهای بهشت باز شد، درهای جهنم قفل زده شد. حالا خاک به سرت که نتونی بری وارد بهشت. جبریل حق داره. نه این تنها، یه فرشته داد میزنه های برای اون کسایی که دیگه الان خیلی پرتن که یا باقی الخیر اقبل، ای کسی که دنبال خوبی ها هستی، وقتشه، این تو این کوی و این میدان. حراج کردن جنس ها رو، بودو بیا دیگه، بودو بیا، برشت حراج شده بودو. خب یه کسایی هستن که هنوز تو دلشون یک وسوسه هایی هست، به اونا هم تذکر میده یا باقی الشر اقصر، تویی که دنبال شرارت هستی دست نگهدار، حرمت شکنی نکن. حکایت رمضان، حرمت شکنی نکن، این فرصت رو از دست نده. خب این اتفاقات میفته، این اتفاقات همگام هست. یعنی حالا ما میگیم که آقا این اتفاقات شاید در یه جایی افتاد و ما خبر نبودیم، نه، بابا تو اعلام کردن تو تلویزیون که رمضانه و ما به ما نرسید، نه، اعلام رو خود خدای تعالی در آسمون میکنه. هلال هست، میاد همچین لبخند زیبا روزای اول، بعد کم کم تلخ میشه، داره میره، مواظب باشید، داره رمضان تموم میشه. هر روزیش، آخه رمضان که حکایت طولانی نیست، خود قرآن کریم میفرماید ایام محدودات، چند روزی که بیشتر نیست. این چند روز یک هدیه و ارمغان الهی است. یعنی ما امتیان آخر زمان هستیم و امتیان رسول خاتم صلی الله علیه وسلم. پیامبر ما پیش خدا خیلی عزیزه. این مکانتی که پیامبر پیش خدا داشت، این مکانت یه چیزیش هم به ما رسیده.
که خداوند متعالی که پیامبرش رو اینقدر دوست داره محبت ما رو تو دل پیامبر انداخته. حالا شما تصور کنید، ببینید این پیامبر ما چقدر عزیز هست و چقدر ما رو دوست داره. تصور کنید پیامبر مگه نرفتن به معراج؟ بله. معراج کجا رفتن؟ جایی که نه فرشته ای اونجا رسیده نه پیامبری. از آسمان ها گذشتن، به سدرة المنتهی رسیدن، جایی که حتی جبرئیل امین هم نمیتونست بره. راستی من و شما میبودیم آقا سلیمانی از اونجا برمیگشتیم؟ من یکی باور کنید اگه برمیگشتم بیکار بودم. در روایت بعضی از روایت ها اونجا میارن که جناب دکتر 6 طبقه پایین‌ترش هم اگه برسیم دم در بهشت هم برسیم اون قفله رو میگیریم، تصور به شما همونجا التماس میکنیم دیگه، همونجا خوبه دیگه، کجا بریم در چیکار آسمونا کنیم؟ میرسیدی بابا آدم رو میدیدی برمیگشتی دلت میشد که اصلا نزدیک جدا بشی، یا میرفتی پیش مثلا حضرت ابراهیم اونجا میشه همچین مینشستی همونجا یه چای بخور و بعد برمیگشتی، یا حضرت موسی جان رو میدیدی برمیگشتی. مینشستیم باهاش بار کنیم آیات قرآن تفسیر میکرد برام حکایت بنی اسرائیل. اما رسول الله صلی الله علیه و سلم، رسول الله صلی الله علیه و سلم استاد سلیمانی عزیز برگشت در شرایطی که در جایی که اوج سختی، مشقت، توهین، اهانت، گستاخی، غم، درد، رنج، گرسنگی، تشنگی همش بود. بله. و میدونست چی هست، از اینجا رفته بود و بعد از عام الحزن رفته بود که ما قصهش رو میخونیم دلمون خون میشه. بعد از دوری از خدیجه و ابوطالب و وقتی که برمیگشت میدونست دیگه اون خدیجه که 25 سال باهاش زندگی کردم تو خونه نیست، ابوطالبی که عموش بود و از بچگی ازش حمایت میکرد اونم نیست، مکه هم دیگران همه بهش پشت کردن، طائف هم که با اون روز تلخش چطور سنگباران کردن. یعنی اونجا که رفت هنوز زخمای طائف بود. این سفر یک مرهمی بود و التیامی بود واسه همه این دردها و زخم‌ها. حالا برمیگرده پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم از اونجا برمیگرده به خاطر من و شما. ببین چقدر بزرگی، خاک پاش بر سرمه چشمامونش. ای والا از این دنیا رحلت میکنه، غم داره، میره کجا؟ میره پیش خداست. ما اصلا تعبیر خودمون نمیگیم که پیامبر رو وفات کرد، برای پیامبری تعبیر دیگه است، اون تعبیر خودشون تعیینش کردن. الی الرفیق الاعلی، ما میگیم که رحلت پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم به رفیق اعلی. پیامبر میره نزد خداش، رفیق اعلی، اما اخماش تو همه ناراحته. چیته یا رسول الله؟ میفرمایند وددت لو انی رأیت اخوانی، آرزو داشتم این برادرامو میدیدم. صحابه که دیگه پیامبر رو محبت پیامبر کالبدشون، اکسیژنی که دارن تنفس میکنن پیامبر است، تو به اصطلاح محبت پیامبر صلی الله علیه وسلم میمونن. یعنی ما که هستیم کسای دیگر رو هم پیامبر اینقدر دوست داره که ما رو دیده باز امیدی به دیدن اونا داره. اینا کی باشن؟ فرمان که یا رسول الله اولسنا اخوانه، مگه ما برادرات نیستیم؟ میفرمان نه، شما اصحاب منید، یارانید. شما برادرای من اونایی هستند که منو ندیدن میان به من ایمان میارن. شما همراهانید، شما تو این مسیر با من بودید، شما به اصطلاح اومدن و رفتن جبریل رو دیدید، اصلا شما چشم سرتون جبریل رو دیدید، شما این آیات قرآن رو که نازل میشد میدیدید، شما شق القمر رو دیدید، شما قرآن رو دیدید، شما معجزات رو دیدید، شما همه این معجزات برکت هایی که به وجود می اومد رو دیدید، شما فرشتگان رو دیدید که در بدر چطور در کنار شما بودن، همه اینا رو دیدید. ایمان آوردن شما مردانگی شما بود، شما همراهان این مسیری. اما
حافظان این مسیر، اونایی که این مسیر رو تا روز قیامت ادامه میدن، اونا رو من میخواستم ببینم. این پیامبر، این پیامبر ببینید در این رمضان حال و هوای دیگه ای پیدا میکنه. این پیامبر در روایتی هست از پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم نقل میشه که میفرمایند که حالا از دعاهایی که مثلا وارد شده در این روایت که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم میفرمودند که اللهم بارک لنا فی رجب و شعبان و بلغنا رمضان. این اثری که حالا روایت شده بیانگر خیلی معنای بزرگی است که این فردی که اصلاً همش امیدش اینه که به رفیق اعلی بپیونده، وقتی رمضان نزدیک میشه میخواد که خداوند اون رو نگه داره تا رمضان. الان این فرصت به ما داده شده، ما نمیدونیم حالا تا رمضان ساعات و ایامی بیشتر که نیست، حالا این ساعات و ایام ما رو میرسونه تا رمضان یا نه. شاید فردا تو همین شبکه زیرنویس کرده باشند که بینندگان عزیز آقای عمرا رفت، بانگ برآمد که فلانی رفت، ساعتی دیگه ما شاید نباشیم. شاید الان ما چیکار کنیم؟ زیرکی رو باید اینجا به کار بگیریم که نرسیده به رمضان اجر و پاداش رو تضمین کنیم. چطور؟ همینه که این برنامه رو باید خوب گوش کنیم واسه همین که ما چه کار کنیم که این فرصت طلایی از دستمون نره. این رمضانی که میخواد بیاد از همین الان ما اجر و پاداشش رو به اسم خودمون ثبت کنیم. بله، یعنی این الان ما حسابمون رو پر کنیم و اولا از خودمون بخوایم که بی این رمضان برسیم، این فرصت به ما داده بشه. در دعایمون دعای اون بچه 2-3 ساله رو بکنیم که چطور از مادر شکلات میخواد، چطور گریه و زاری میکنه، چطور پاهاش رو توی یک کفش میکنه که همینو میخوام. ما هم همینطوری از خودمون بخوایم که رمضان رو میخوایم. خدای بار الها روزهای دیگه مونده. حالا اگر تقدیر بر این است که ما ساعتی بعد وفات کنیم، همین یکم کشش بده که ما تو رمضان داخل بشیم. وقتی بشیم که دیگه حالا این فرصت دیگه حالا وفات کردیم دیگه جهنمی نباشه که خدای نکرده اون طرفی تو اصلا فکر بیفتن فرشگاه که اون طرفی ببرند، را بنده میگن درش بسته است. در بسته است، ببرید اونجا. حالا دیگه اینجایی بود اما خب راه نیست، خب ببریدش بهشت. یعنی یه فرصتیه که به ما خداوند متعال میده، اینه که ما باید از این فرصت استفاده عاقلانه رو ببریم تا قبل از اینکه ماه رمضان بیاد ما اجر و پاداش رمضان رو کسب کرده باشیم. قبل از اینکه داخل رمضان بشیم رمضانی کنیم خودمون رو که انشالله امید هست که رمضان هم الله تعالی نصیب بکنه. اجازه بدید به همراه شما جناب دکتر و بینندگان عزیز میان برنامه میبینیم برمیگردیم همچنان با شما خواهیم بود که صحبت بکنیم بیشتر چطور بریم استقبال رمضان و چطور از الان رمضان امسالمون رو ضمانت کنیم، حداقل اجر و پاداشش رو، و شاید فردا نباشیم و به رمضان نرسیم. منتظر شما هستیم بعد از میان برنامه انشالله. ماه نور و رحمت و غفران کجا هستی بیا، ماه شوق و لذت ایمان کجا هستی بیا، ماه پرفیض و نیایش ها هر آسانی بیا، ما همه بر سفرت مهمان کجا هستی ای شبستان قلوب مسلمین آخر بیا، ای گذرگاه مسلمانان
کجا هستی بیا، ما هوای تازه میخواهیم و دلتنگ توییم. ای بهار تازه قرآن کجا هستی بیا، از گناه و معصیت ها خسته و درمانده ایم. ماه عفو و بخشش رحمان کجا هستی بیا، ما همه مشتاق هر لحظه ز شبهای توییم. ای فضیلت های بی پایان کجا هستی در فراقت همچو مرغی ناله ها سر دادیم. ما چو شمعی در غمت سوزان کجا هستی بیا، ای مه نیکان بیا و دست شیطان را ببند. ماه عتق از آتش نیران کجا هستی بیا، ماه عتق از آتش نیران کجا هستی بیا. مسلمین در خواب غفلت ماه بیداری بیا، ای مه بیداری وجدان کجا هستی بیا، ماه روزه ماه تمرین عبودیت بیا، ماه صبر و ترک هر عصیان کجا هستی بیا، ماه صبر و ترک هر عصیان کجا هستی بیا. ای شب قدرت شب تجدید پیمان است و ما پر از درد و تویی درمان کجا هستی بیا، شوق افطار و سحرگاهت به سر داریم بیا، ماه شعبان است و ما حیران کجا هستی بیا، بعد سلام مجدد خدمت همه شما خوبان و عزیزان. نگرانی این که آیا در این چند روز عمر باقی خواهد بود تا به رمضان برسیم یا نه انسان رو به فکر وادار میکنه، در خصوص که میبینیم فاصله بین مرگ و زندگی خیلی کمتر از اون چیزیه که ما بعضی وقتها انتظارش رو میکشیم و منتظریم تا شاید
در پیری به سراغ ما بیاد و به یک باره در روی تابوتی در داخل قبری قرار میگیریم و بعد از اون دنیا اگر نگاه بکنیم به این فرصت هایی که در دنیا داشتیم، حسرت بیشتر میشه وقتی که انسان در آخرت به یک روز که چه عرض کنم نصف روز رمضان هم قبطه میخوره که چرا همون نصف روز رو غنیمت نشمرد تا سرنوشت قیامتش که میلیاردها سال و بی نهایت سال ادامه داره گره خورده بود به همون نصف روز یا یک روز، یک ماهش که خیلی عظیمه، حتی یک لحظهش میتونه سرنوشت آخرت ما رو تغییر بده. یک تجارت بسیار عظیم و یک فرصت بسیار بزرگ که میتونه تمام زندگی دنیا و آخرت ما رو عوض کنه. رمضان انسان میتونه رمضانی باشه که از ما یک انسان جدید بسازه. رمضان انسان میتونه فرصتی باشه برای یک تولد دوباره، یک تولد جدید. رمضان اگر ما رو دوباره به خودمون برنگردونه، اون موقع دیگه نه آب زمزم و نه آب چشمه کوثر نمیتونن تا پرونده گناهان سیاه ما رو در روز قیامت پاک بکنن. این فرصت پیش روی ماست. از همین الان، از همین لحظه ما میتونیم که این حرکت رو آغاز بکنیم و باید آغاز کنیم. نگیم که هنوز چند روزی مونده، حالا تا رمضان بیاد دهه آخر شب قدری میشینیم. نه، از همین الان به همراه شما سفرمون رو شروع میکنیم برای استقبال از رمضان. جناب دکتر، اولین کاری که باید بکنیم چی است؟ اولین کاری که ما الان میتونیم بکنیم از الان با هم شروع کنیم بله. اینه که احساس کنیم رمضان اومد، رمضان رو احساسش کنیم. این احساسش چطور به وجود بیاریم؟ شما فرمودید که ماه تجارت هست. ماه تجارت با خداست واقعا. ما دوستایی داشتیم در تجارت بودن و 6 ماه قبل از حج، بچهای چینی به بچهای چینی 6 ماه قبل از مراسم حج اینا به حرکت می افتادن. چی شد؟ میگه 6 ماه بعد حجه. تاجره طرف، تاجره میدونه که بازارش ایام حج هست و ایام حج هم مثل رمضان ایامون معدودات هست، چند روز بیشتر نیست. تو این چند روز بازار که به اصطلاح در چه درآمد داشت نداشت ازش رفته. شاید هم اون چیز جنسش که بمونه دست سر دستش بمونه تو حج سال بعد. حج سال بعد یعنی چی؟ یعنی کرایه کردن مکان و فلان و اصلا که میخواد که از دستش خواهه به اصطلاح همینجور مجانی هم بده از به اصطلاح ضرر نشه. این 6 ماه قبلش آمادگی میگیره. صالحان و نیکان هم چنین بودن. اون کسانی که واقعا قدر سرمایه رمضان رو فهمیدن، اونا چیکار می‌کردن؟ در زندگی صحابه و تابعین وقتی ما میخونیم میگه که طرف 6 ماه بعد از رمضان دعا میکرد که بار الها رمضان گذشته من رو مورد قبول کن، قرار بده. خدایا بار الها قیام من و 3 روزه من و شب قدر منو بپذیر. 6 ماه مونده به رمضان، دعایشون این بود که خدایا بار الها ما رو به رمضان برسون، توفیق عمل صالح در رمضان بده. 6 ماه داره این بوی رمضان رو احساس میکنه که داره میاد و من این رو باید آمادگی داشته باشم. الان از ما اگر همچین کاری نکردیم این چند روزه رو بو بکشیم، رمضان رو احساس کنیم داره میاد. ببینید واقعا استاد سلیمانی خیلی آدم زورش میاد. ببین رمضان که میاد اصلا کلا بعضی از مفاهیم عوض میشه. مثلا الان اگر من دهنم رو نشسته باشم، بوی دهنم باشه، حالا بین ما چقدر راهه، شما وقتی حرف میزنید دماغتون تو میگیری با من حرف میزنید که نکنه بوی دهن من به شما برسه. بوی دهن چیز خوبی نیست، اما رمضان که شد همون بوی معده خالی که میاد، لخلوف فم الصائم عند الله اطیب من ریح المسک، این نزد خدا زیباتر از بوی مشک. رمضان که میاد خداوند هر روز
بهشتش رو زیباتر و زیباتر میکنه، آماده ترش میکنه. به بهشتش میگه یوشکو، همین زوداست ها که بندگان صالح من اون باری که روی دوششون هست، این بار دنیا و زحمت دنیا رو میندازن پایین، میان پیش تو ای بهشت، خوشا به حالت. اللهم ارزقنا. رمضان که میاد، فرشته ها از لحظه ای که طرف روزه هست تا وقتی که افطار میکنه براش دعا میکنن. کی دعا میکنه؟ فرشته ها برای بنده دعا میکنن، برای انسان دعا میکنن. یک ذات معصومی که هیچ گناهی نکرده. این وقتی اتفاق میفته، من از 6 ماه قبل یا حداقل از این چند روز این رمضان رو احساس نکنم، واقعا دیگه کم لطفیه که یه روزی میاد چند روز بعد کلا حکایت عوض میشه. من کارهای خوب میکردم، کارهای خوب پیش خدام عزیز بودن. پیش خدا چقدر عزیز بودن؟ آقا یک کار خوب میکنی، مثلا نمیکنی، یه کار خوب تو دلت میاری که بکنم، اجر گرفتی. انجام دادی 10 برابر تا 700 ضعف تا اضعاف کثیره اجر میگیری. 10 برابر 700 برابر و بیشتر از این اجر میگیری. یک حساب و کتابی ما با خودمون داریم. رمضان که میاد، در رمضان یک عبادت هست که اون عبادت تو حساب فرشته ها نیست. وقتی میان چطور این رو ثبت کنن؟ آقا شما کار شما نیست، شما فقط بنویسید که این کارو کرد. خداوند متعال میفرماید به فرشتگان که الا صوم، مگر روزه، فانه لی، این حساب و کتابش با خود منه. اون چک در جایزه این شخص وقتی چک داده میشه، اون چک سفید و امضاست، مبلغ نداره. اون کی تصریفش میکنه؟ بانکش کجاست؟ پیش خزانه های الله تعالی است، ارحم الراحمین. خیلی حرفه ها سلیمانی. یعنی طرف بعضی وقتا ما خیلی ادعای نمیدونم علم و دانش و نمیدونم چی میکنیم، اما بعضی چیزا از ذهن ما میمونه. کی اینو میفهمه؟ یه دهاتی که اصلا از کوه اومده میاد پیش رسول خدا صلی الله علیه وسلم یه سوالی میپرسه عجیب. میگه یا رسول الله، روز قیامت وقتی که ما محاسبه میشیم، خود خدا ما رو محاسبه میکنه یا فرشته ها؟ میده دست اینو. به ذهن ما نمیاد آقا خود خدا محاسبه کنه یا فرشته ها محاسبه کنن. حکایت یه چیزه، حساب کتابی هست، بالاخره حساب کتابی هست دیگه، به هر حال یک قانونی هست در اون قانون الهی که ظلم نیست. اما این دهاتی با یه دید دیگه نگاش میکنه. این با یه شناختی متفاوت از الله تعالی، چون این الله تعالی رو شناخته الان براش مهمه که خود الله تعالی حساب و کتاب میکنه یا نه، این رو امر میکنه به دیگران که حساب کتاب کنه، چون که میدونه خدا ارحم الراحمین هست. صفات خدای خودش رو خوب شناخته، خودش میبینه که این افرادی که اینقدر ظلم میکنن، اینقدر نمیدونم کارهای خراب میکنن، فلان و فلان و همه کفران میکنن، بازم خداوند متعال اینو رو بهشون روزی میده، بهشون میرسه. بزرگترین دشمنای خودش رو مثل فرعون انا ربکم الاعلی میگه، ولی غذاش و آبش و سلامتش، نه غذا و آب و تنها. این موسی پیامبرش رو میفرسته، میگه مواظب باش درست حرف بزن، فقولا له قولا لینا، آروم صحبت کن، زیاد صداتو بلند نکن. یعنی نگفت که موسی رفت این عصا رو بزن تو کلش، سرشو ببر بنداز تو نیل. نه. این خدا وقتی که پیامبر خدا صلی الله علیه وسلم میفرمایند که بله خود خداست، میگه های جانمی جان، خوشا به حالمون، چی شد؟ میگه اگر خداوند خودش ما رو مورد حساب قرار میده، پس هیچ غمی نیست. جل جلاله کنم. خب اینه که وقتی ما میگیم که رمضان رو احساس کنیم از الان، وقتی که این فرصت طلایی رو احساس میکنیم که داره میاد، این فرصتی که الان اونجا اون حساب و کتابای قدیم کلن اینجا عوض میشه. روزه ای میاد که این روزه اصلا بی‌نهایته،
اجر و پاداشش بی‌نهایتی هست. نمازی که میاد اون نماز قدیم نیست ها، این نماز در صفحه رمضان هست. خب پس ما از الان وقتی این رو احساس میکنیم که اجر و پاداش نمازامون بیشتر میشه، اجر و پاداش عبادت هامون بیشتر میشه، آقا میخوابی به این نیت که در قیام اللیل بیدار بشی، این خودش یه اجر و پاداش خاص خودش داره. آقا خوابت عبادت، خورد و خوراکت عبادت، نمیدونم گرسنگیت عبادت، جست و خیزت عبادت، کار و تلاشت عبادت، همه سفره رمضانی، زندگی رمضان، نفس کشیدن رمضانیت عبادت. این وقتی میاد من چطور آمادگیش میگیرم؟ از الان باید احساسش کنم، از الان به این فکر باشم که یه صفحه جدیدی با خدام باز کنم، یک صفحه از یه بندگی جدید، که بیام یه بنده نمونه باشم برای خدام، بیام به خدام بگم که خدایا بارالله 11 ماه من اونی نبودم که باید میبودم، الان شروع میکنم اونی بشم که تو میخوای. یه صفحه جدیدی باز کنم با خود پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم که یا رسول الله این 11 ماهش رو در گیر و دار زندگی من فرصتی این رو نکردم که تو رو به خوبی محبت تو رو تو دلم جا بدم، به خوبی تو رو بشناسم، مکانت و جا و منزلت تو رو بشناسم. این جا و منزلتی که خداوند متعال فرمودند که اگر رسول من در زندگی شما باشه خداوند شما رو عذاب نمی کنه. و ما کان الله معذبهم و انت فیهم. اگر تو در میان این ملت ها باشی، تو قلبای مردم باشی، تو زندگیشون باشی، تو سلوک و رفتارشون باشی، تو گفتارشون باشی، هیچ وقت خداوند اونها رو عذاب نمی کنه. اون آقایی که از زندگیش میناله، اون خانومی که از وضع زندگیش میناله، اون بچه و اون آقا زنم به من ظلم میکنه، خانواده به من ظلم میکنه، همه من رو دوست ندارن، همه بر علیه من، نمیدونم چه، همین سوالایی که برام ما میفرستن، شوهرم رو طلاق دادم و منو طلاق داده و فلان کرده، بسش بپرس. این عذاب الهی است. این عذاب الهی برای چی اومد؟ پیامبر خدا تو زندگیت نیست، تو رفتارت نیست، تو گفتارت نیست. الان یه صفحه جدید باز کنم. از الان که این رمضان اومد من از الان احساسش رو تو خودم بسازم که وقتی اومد داخل رمضان شدیم، ببین وقتی ما میریم مهمانی لباس میپوشیم، خودمون رو دفش میکنیم، نمیدونم آمادگی میگیریم. الان وقتشه، وقتی اینه که من لباس رمضانم رو بپوشم، وقتی اینه که من رفتارم رو رمضانی کنم، وقتی اینه که به بچه‌م همون حرفی رو که میزنیم رفتیم اونجا درست بشین، نمیدونم فلان کن، با دست راست بخور، اینجوری سلام کن. این وقتی میمونیم برای 2 دقیقه میریم میهمونی کسی 100 تا نقم میزنه رو سرمون، الان داریم میریم به میهمانی رمضان. خانواده رو آماده کنیم برای یک صفحه جدیدی با خدامون، با یک صفحه جدیدی با پیامبرمون، با یک صفحه جدیدی با پدر و مادر و فرزندان و خانواده و خویشانمون، که الان در این مدت 11 ماه بشینم با خودم من چطور بودم، با پدر و مادرم چطور بودم، با خویشا چطور بودم، با همسرم چطور بودم، با فرزندانم چطور بودم. الان این رمضان اومد، وقت سنباده کشیدنه. همه اون زنگایی که اومده تو راه اینا رو پاک کردنه. وقتی اینه که ببینم من در این میان آدمیت کجا بودم. بنی آدم مگه بنی آدم اعضای یکدیگرن که در آفرینش زیگوارنی رو خیلی خوب میخونیم. تو که از مهنت دیگران بی غمی نشاید که نامد نهند آدمی، خودمونم تو غم دیگران نیستیم. الان ببینم که من واقعا تو جامعه ای که هستم و بودم چه کاره بودم، چه کار کردم. الان وقتشه خود را دریافتن و بدونم که ان الله فی عون العبد ما کان العبد فی عون اخی. اگر تو در فکر دیگران باشی خداوند در فکر توست. جناب دکتر، الان برای ایجاد این احساس جدید من نوعی فکر میکنم که گذشته‌ای که داشتم در این چند ماه گذشته مناسبی نبوده و
اون بار گناه، اون مشکلات، اون سختی ها، اون به هر حال دوری که داشتم از عبادت هام، اون دوری که داشتم از اون حال و هوا، وقتی که الان من این همه به هر حال تکاپو در عالم هست و احساس نمی کنم این رو، حتما یک مشکلی در وجود من هست، حتما یک مریضی ها و بیماری هایی در وجود من هست که من شامه من اونجوری که باید من رو به سمت رمضان بکشونه نمیکشونه. یک استارتی، یک نقطه آغازی نیاز هست که من از الان دیگه کلا بیخیال بشم گذشته رو. دیگه اون احساس بعضی وقتا شاید من نوعی فکر بکنم من آدمی نیستم که بتونم از رمضان استفاده کنم، این مال اولیاء الله است، این مال متقینه و این مال گناهکاری مثل من، همین که بتونم صبح یه روزه‌ای بگیرم نگیرم من دیگه. حالا این انگار که منتظرم رمضان میاد و یک عده‌ای غیر از من تو این رمضان مال اوناست، من فقط نظاره‌گرم، منم وارد میشم تو مهمونی یه گوشی، میهمانای اصلی بقیه‌ان، منم همینجور توفیلی با اینا دارم میرم. با این احساس چیکار باید کرد؟ این احساس رو چطور از بین ببریم؟ آقای رمضانی، آقای سلیمانی، ببخشید گفتم آقای رمضانی، ان شاءالله که همون رمضانی باشی. فعلا که شعبانی هستیم، حالا تا رمضان من میخوام یه اعتراف بکنم، حالا جلوی دوربین نباید میگفتم اما باید بگم و به همه عزیزانی که احساس میکنن گناهکارن اینو میگم، یه اعتراف. اون کسایی که فکر میکنید اولیاء الله هستن، اون کسایی که فکر میکنید نمیدونم قطبند و نمیدونم چی هستن، همشون گناهکارن. پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم میفرماید کل ابن آدم خطا، هر آدمی خطا میکنه، خطاکار هست. اونم چی؟ خطا، خیلی خطا میکنه، خیلی اشتباه میکنه، خیلی گناه میکنه. این طبیعت بنده است. خب حالا طبیعت بنده چی بود؟ و خیر الخطائین التوابون، بهترین گناهکاران اونایی هستن که توبه میکنن. آقا اگه ما توبه بس گناه نکنیم چی؟ اولا که نمیشه، شدنی نیست. حالا اسمتو میذاری قطب و میذاری نمیدونم غوث و خلیفه و اولیاء الله، هممون اولیاء الله هست. اگر گناه نمی کردیم خداوند قوم دیگری رو می آورد که گناه کنند تا خداوند ببخشه. مگر خداوند غفار نیست؟ خب اگه ما گناه نکنیم خداوند کی رو میخواد مغفرت کنه؟ پس اینه که ما با فطرت انسانی خودمون بجنگیم امکان نداره، شدنی نیست. یعنی لغزش و خطا و زمین خوردن جزء طبیعت ماست، گناه کردن جزء طبیعت ماست، سرپیچی کردن از اوامر الهی جزء طبیعت ماست. چند بار جناب دکتر؟ چند بار؟ من 1000 بار فکر میکنم. خب تا ما اسممون آدمه گناه میکنیم. افرادی که گناه نمی کنند اونها استثناءند، واسه همین ما براشون یه واژه دیگه دنبالش میگردیم، میگیم آقا معصومند. کی هستند این معصوما؟ میگیم پیامبرانند، نقطه، سر خط، دیگه تکرار نمیشه. فقط همینا. صحابیست، ابوبکر صدیق، عمر فاروق، فلان علانه، مبشر، بشارت داده شده به بهشت، اما بشارت داده نشده که معصومی ها گناه میکنه. بشارت یافته به بهشت، طرف بشارت گرفته از خداش که این بهشتیه، میاد یه گناهی میکنه، صحابی است، یه گناهی میکنه که صحابه دیگه حیران میمونن. حضرت عمر شمشیر میکشه میگه که یا رسول الله دعنی اضرب عنقه فقد نافق، رسول خدا به اجازه بده میگن گردنش رو بزنم، این منافق شد. میگه عمر تو چی میگی؟ چی میگی؟ این در بدر شرکت کرده آقا، این خداوند ازش درگذشته. صحابه میان در بیعت الرضوان
بیعت رضوان چی؟ الله تعالی علنا اعلان رضایت کرد از اونها. لقد رضی الله عنهم المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجره. این افرادی هستند دست پرورده یه پیامبر تو دنیا زندگی دارن میکنن، خداوند براشون امر صادر کرده رضی الله عنهم و رضوا عنه. خداوند از اونها راضی شده است. رضایتی که بعدش غضب نیست. رضایت دیگه تضمین شده است. حالا بعد از اون معصوم شدن؟ نه آقا، گناه میکنن فطرت بشریشون هست. توبه میکنن توفیق الهی است. جناب دکتر منو بیاد آیات سوره مبارکه آل عمران انداختید کرده مثال وقتی که میفهمد و ساری والا مغفرت من ربکم، بشه تابید به سمت مغفرت الله تعالی و بهشتی که ارزش به اندازه آسمان و زمین است. اعدت للمتقین، برای متقیان این آماده شده و میدونیم که متقین دیگه بالاترین درجه‌ای که قرآن برای ما بیان میکنه و حتی که از اهداف روزه هم همین تقواست که به تقوا برسیم. در صفات متقین الله تعالی میفهمد والذین اذا فعلوا فاحشة او ظلموا انفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ولم يصروا فاحشة او ظلموا انفسهم. فاحشه یعنی گناه خیلی بزرگ، ظلم و ستم به خود روا داشتن. متقین اینا کی هستن؟ متقین هستن. اون متقینی که قبل از اون تو بهشت بر اون آماده شده. جنت عرضها السماوات والارض. اعدت للمتقین. بهشت برای ایناست، برای این گناهکاران. آقا چرا؟ ببین در لقد رضی الله عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجره فعلم ما فی قلوبهم. اینجاست. فعلم ما فی قلوبهم. حکایت از اینجا شروع میشه. حکایت احساس کردن رمضان از اینجا بود، از مخ بود. حکایت این آماده شدن برای رمضان، نیت رمضان، صفای رمضان رو از اینجا باید شروع کنیم. فعلم ما فی قلوبهم. خداوند اگر بدونه که ما تو دلمون چی داریم، چه عزم و چه تصمیم گرفتیم، یعلم ما فی قلوبکم، خداوند میدونه که تو قلبای شما چه هست. یؤتیکم خیرا من، یعلم الله ما فی قلوبکم یؤتیکم خیرا مما اخذکم. اگر بدون خداوند که تو دلای شما هست چی هست، از اون بهتر به شما میده. یعنی ما داریم با خدا داد و ستد میکنیم. خدایی که از اینی که ما گناه بکنیم هیچ مشکل نیست تو این که ما گناه کردیم. مشکل وقتیه که ما خدا رو فراموش کنیم. اذکرونی فاذکرونی اذکرکم ولا تکونوا کالذین نسوا الله فنسیهم. اونایی که خدا رو فراموش کردن از چشم خدا افتادن. ارزش این رو دارن که خداوند اونا رو یاد کنه. اما اگر گناه کردن، و گناه ما چی است؟ یعنی از ملک خدا چه کم میکنه؟ چقدر گناه کردیم؟ آقا طرف اومده گناهش چی است؟ به دنیا و آسمون رو پر کرده از گناه. این اصلا دنیا و آسمون پیش من و شما دنیا و آسمون هست. پیش خداوند ارزشش چقدر هست؟ ذره حساب نمیشه. در دریای رحمت الهی این گناه چقدر است؟ ما دیدیم که خیلی از افرادی که گردنها زدن، ظلمها کردن، اومدن توبه کردن. قصه اون طرفی که 100 نفر رو کشت اومد توبه کرد. طرف 100 انسان رو کشته. یعنی 100 انسانی که خداوند به اونها زندگی داده، زندگی رو ازشون سلب کرده. و کشتن یک انسان بیگناه در نزد خداوند متعال، من قتل نفسا بغیر نفس فکأنما قتل الناس جمیعا. انگار که کل دنیا رو کشته. یعنی 100 بار انگار کل کره زمین رو کشته. کل کره زمین رو 100 بار نیست و نابود کرده. این گناهش این قضیه است. میاد توبه میکنه پیش خدا چقدر عزیز میشه. این توبه چیه جناب دکتر؟ تعبیر قرآنی میگه توبتون نصوحا.
توبه باید بازگشت به سوی خدا باشه. توبه به معنای عصمت نیست که من گناه نکنم. من گناه نکنم این امکان پذیر نیست، چون که من بنی آدمم و بنی آدم به هر حال یک لغزش میکنه، حالا بزرگش و کوچیکش. در این که لغزش صورت میگیره نباید ما مایوس بشیم. یه بار توبه کردم، 10 بار کردم، 100 بار کردم، 200 بار کردم، 1000 بار کردم، هر بار که برمیگردی پیش خدا عزیزی. میتونیم توبه رو جناب دکتر تشبیه بکنیم به شستن لباس تن. مثلا این لباس من آلوده میشه بیرون که میرم، کثیف میشه، میشورمش، تمیزش میکنم، میپوشم، دوباره آلوده میشه، دوباره میشورم، تمیز میکنم، دوباره آلوده میشه، دوباره میشورم. اما مهم اینه که نمیگذارم با این لباس آلوده مسیر من ادامه پیدا کنه. این لباس آلوده رو نمیذارم که دیگه بوی تعفنش هم منو آزار بده، هم اطرافیان آزار بده و پاکش میکنم، عوضش میکنم، هی تجدیدش میکنم. 10 بار این کارو کردم، 20 بار این کارو کردم، لباسم کهنه میشه، دیده میشه. توبه نزد خداوند متعال خیلی از این هم بالاتره. آقا 1000 بار گناه کردی، 10,000 بار گناه کردی، همین که گفتی ربی ربی، خداوند میگه بنده من بیا پیش من. بنده من توبه کرده، پیش خدا زاری کرده. بنده من دونست که غفاری جز از من نیست. لبیک عبدی لبیک عبدی. ما توبه میکنیم، توبه ما اشک ندامت، در خودمون میشکنیم، پشیمانیم. در اون سوی حکایت چیزی دیگه است، خوشحالی است. خداوند منان خوشحال میشه. چقدر خوشحال میشه؟ در حدیث پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم، الله اشد فرحا. خداوند ببینید چقدر خوشحال میشه. تصویری که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم میده یه تصویر رقمی نیست که خداوند 200,000 بار از بنده خوشحالتر میشه. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم یه فیلم سینمایی رو برای ما تصویر میکشه، یه صحنه رو به ما تشریح میکشه که ما این صحنه رو میبینیم، بعد دهنمون وا میمونه، میفهمیم که خداوند چقدر خوشحال میشه. این آقا تصور کن، طرف اومده سوار اسبش، شترش، مرکبش، داره یک صحرای بی ساحلی رو طی میکنه، بی آب و علف. دو این صحرای بی ساحل و بی آب و علف و گرم، این چارنل میتازه. حالا چقدر مسیر مونده خدا میدونه. خسته میشه. یهو یه درختی میبینه، میاد زیر این درخت استراحت کنه، یک لختی آرام کنه. سایه این درخت و این صحرای بی نهایت گرم و بی ساحل و بی آب و علف، یه سایه چقدر نعمت بزرگیه. میاد اینجا یه لختی استراحت کنه، تا چشم میزنه چی میخوابه که دیگه متوجه نمیشه دور و برش چی میگذره. از فرط خستگی چشمشو که باز میکنه، میبینه که هیچ اثری از اون شتره که روش بار و بنه و همه چیزش روش بود، آب و غذاش بود، نیست. این ور بدو اون ور بدو، هیچ اثری نیست. یعنی مرگ حتمی است. آقا خود کجا بره؟ نمیتونه برم. خودش هم با خودش فکر میکنه من میخوام کجا برم؟ این طرفی 1000 کیلومتر، این طرفی 1000 کیلومتر، این طرفی چند روزه که من دارم میام، این راه رو برگردم مرگ حتمی است. چقدر طاقت میارم؟ خبر نداره. 2 روز 3 روز بعد میمیرم. اما کجا میمیرم؟ میمیرم تو یک صحرای بی آب و علف. پس بهترین عقل میگه آقا همینجا بشی، بیا اینجا زیر همین سایه، حداقل میمیری زیر عذاب که نمیکشی، تا لحظه مرگت راحت هستی. کمتر حداقل میاد اینجا زیر سایه همینجا میگیره میخواب. یهو از خواب میپره با صدای چی؟ با صدای سوارش
سواری که اومده، سواری اومده کنارش داره لیسش میزنه. اینی که دیگه آماده بود برای مردن. این مایوس شد، ناامید شد، تموم شد همه چی براش. الان زندگی نو بهش رسیده، عقلش از سرش میپره، میخواد از خداش تشکر کنه، میخواد حمد و سپاس الهی رو میکنه، داد میزنه از ته قلبش، میگه خدایا بار اله تو رو شکر، تو بنده منی و من خدای تو. نمیدونه که چی میگه، برعکس میگه. عقلش کنترلش از دست داده. به جای این که بگه یار الهی من بنده ناچیز تو هم، عوضی میکنه، قاطی کرده. این خب این چی هست؟ نهایت یک خوشحالی هست که تو اون خوشحالی انسان خودشو نمیتونه کنترل کنه، نمیدونه چیکار کنه. خداوند از این بنده هم بیشتر خوشحال میشه. بیشتر خوشحال میشه وقتی که این فردی که تو چشم ما بندگان گناهکار هست، نمیدونم بده، ما از چشم خودمون میندازیمش. خیلی مغروریم، ما بدتر از اون میکنیم، اما چون که ستر الهی ما رو آبرومون رو نبرده مغروریم. اون بنده خدا بنا به حکمتی خداوند سترش رو دریده، رو ما دیدیم. آقا معتاده، آقا چیه، خاک به سرش، نمیدونم فلان فاحشه رو انجام داده فلان. همین طرف میاد پیش خداوند، اینطور خدا رو خوشحال میکنه. اینطور اینه که وقتشه که ما به خدا نشون بدیم که چی در قلبمون داریم. اولین نقطه همینه که اخلاص، با صداقت، با بدون هیچ گونه دروغ و مکر و حیله، بدون این که به اصطلاح سبحه بر دست توبه بر لب دل پر از شوق گناه. نه، از اینجا شروع کنیم. اینجا دیگه من الان نه من با خانوادم کاری دارم، نه با دوست و آشنا کاری دارم. من میخوام خودم باشم با خدای خودم، تو خلوت خودم با خدای خودم میخوام یه زندگی جدید شروع کنم، یه صفحه جدید باز کنم برای خودم. این صفحه جدید وقتی رسول خدا صلی الله علیه و سلم میفرمایند التقوا هاهنا، تقوا اینجاست. تقوا تو شکل و قیافه نیست، تقوا تو اون عمامه 10 کیلویی نیست، تقوا تو اون جبه و اون نمیدونم چی نیست. تقوا اینجاست. خیلی ممنون جناب دکتر. اجازه بدید میام برنامه به همراه شما بینندگان ببینیم. همچنان با شما هستیم با ادامه موضوع استقبال از رمضان کریم، ماه خاص الله متعال. همچنان با ما باشید. مجدد خدمت همه شما خوبان و عزیزان از الله متعال خواهانیم تا این سعادت رو نصیب همه ما و شما و امت اسلامی بگرداند تا در ماه مبارک رمضانی که پیش رو داریم این فرصت رو داشته باشیم که یک دفتر جدیدی، صفحه جدیدی از زندگی برای خودمون باز بکنیم و این رمضان برای ما رمضانی متفاوت تر از سالهای گذشته باشه. جناب دکتر 10 دقیقه فرصت داریم تا پایان برنامه. غیر از مواردی که ذکر فرمودید چه چیزی ما کمک میکنه در استقبال بهتر از رمضان؟ در این سوال رو با خودمون برداریم بریم قبرستان. این سوال رو از عمرا نپرسیم، بریم از یک مرده بپرسیم که زیر خاک، که فلانی اگر جای من می بودی الان و چند روزی دیگه به رمضان نمی بوده چی کار می کردی؟ به ما خواهد گفت. یه چیزی که به ما میگه که واقعا خوش به حالتون، اگر من جای شما می بودم اولین کاری که می کردم این لیوان کثیف رو پاکش می کردم. در تعبیر اهل عرفان میگن التخلیه قبل التحلیه، اول پاکسازی قبل از اینی که بازسازی کنی. میخوای اولین کاری که میکنی قبل از اینکه رمضان بیاد لیوانه رو پاکش کن، قلبو پاکش کن. ان فی الجسد لمضغه،
در جسد هر انسان یه تیکه گوشتی هست. این اگر صلاحت، این پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم میفرما اگر این خوب شد، درست شد، پاک سازی شد، صلاحت سایر الجسد. این فرمانده است. اینو اگه ساختی، این موتوره، این رو درست کردی، الان اگر تنه ماشین خراب باشه موتوره میچرخه. نمیدم سقفش سوراخه، اشکال نداره، موتورش خوبه. وقتی میری ماشین رو معامله میکنی اول چیکار میکنی؟ موتورش رو نگاه میکنی. بعد از اون دیگه حالا تایراش رو میشه عوض کرد، تنهش رو میشه عوض کرد، رنگش رو میشه عوض کرد. مهم اون موتور خودش اصله. اینه که ما اول قلب رو پاکش کنیم، بعد از اون این لحظات رو غنیمت بشماریم. این قلب با توبه میشه پاک. با توبه. یه توبه خالصانه، جانانه، یه توبه که از ته قلب برخیزه، نه از توبه سر زبان. رمضانی، یه توبه‌ای که برای ما توفیق رمضان بده. دقیقاً. خب طرف اومد پیش اون حسن بصری گفت که من شب زود میخوابم، آبم گرم میکنم که بلند شم تهجد بخونم، اما یهو متوجه میشم که آقا وقت رفت، بلند نشدم. چیمه؟ چی مرگمه؟ همه این چیزا رو در اختیار میگیرم، نمیتونم. فرمود که قیدت که ذنوبک، گناهان تو رو بندت کرده، به زنجیر کشیدم. این زنجیر رو بشکنیم. گناه باعث سلب توفیق الهی میشه، لذت عبادت رو از آدم میگیره. توفیق خداوند نباشه کنار کعبه میخوابی، طواف نمیتونی بکنی. تو صبحی که میری مسجد، همسایه‌های اطراف مسجد نیومدن، تو از 2 کیلومتر اونورتر اومدی، نه از اونا پهلوون تری، نه صحتت بهتره، نه ساعتی که گذاشته بودید زنگ بزنه بیدارت کنه از ساعتهای اونا بهتره. توفیق خدا بود، تو خودت هیچی نداشتی ها، توفیق خدا بود. گناه این توفیق رو از انسان سلب میکنه. از الان این گناه رو سر ببریم تا توفیق خدا رو کسب کنیم. خودمون رو با دعا پیش خدامون عزیز کنیم. دعا یعنی چی؟ یعنی اینقدر پیش خودمون رو نشون بدیم که بنده ایم تا خدای خدا ما رو در بیابه. بعد از اون از الان عزم راسخ بکنیم. ببینید پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم یه فرصت طلایی به ما نشون داده که ای کاش میدونستیم چه ارزشی داره. بعضی از علما میگن 1/4 دین همین حدیثه. امام بخاری کتاب ارزشمند صحیح بخاری رو با بسم الله شروع نمیکنه، با این حدیث شروع میکنه. خیلی حرفه، چون میدونه که داره چی کار میکنه، چی مینویسه. حدیثی که عمر بن الخطاب رضی الله عنه از پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم برای ما نقل کردن که خیلی از کتاب‌های حدیث با همین حدیث شروع میشه و علما میگن آقا این 1/4 اسلام یعنی این انما الاعمال بالنیات. دار و مدار شخصیت انسان، هویت فرد، شناخت فرد از دین، از خداش نیتشه. این نیته که مشخص میکنه این کار ارزش داره یا فاقد ارزش هست. دوتاییمون میریم مسجد، یه طرف با نمازی که تو همین مسجد خون رفت پیش خدا شد از بندگان صالح خدا، طرف دیگه شد مشرک. یه نماز خوندن تو یه صف خوندن، این برای خدا خوند، این برای شرک و ریا خوند. کل ظاهر قضیه یکیه. اینجاست که انما الاعمال بالنیات از الان جهت‌دهی میکنه ما رو که رمضان امسالم میخواد چی بشن.
من نیت کنم که در این امسال قرآن زیاد بخونم، تدبر قرآن خواهم کرد. شنیدم در وصال حق قرآن با ترجمه کامل پخش میشه، وقتش رو حفظ کنم، بشینم قرآن رو بذارم جلوی روم بخونم، همگام با بسیار تلویزیونم و معانی قرآن رو درک کنم. یه شانس، یه ماه کلام خدا رو میفهمم. خدا وقتی با من سخن میگه اونطوری سخن میگه که من بفهمم و خواهم فهمید. این حرفی که فلان آقا گفته که نمیدونم قرآن رو ما نمیفهمیم و فلان، بخوره تو سرش. خدا وقتی که با من حرف میزنه یعنی من میفهمم، باید بفهمم، و الا چرا با من حرف میزنه؟ پس میفهم. در این ماه من قرآنی باشم، زندگیمو سعی کنم با قرآن بگذرونم. آقا در شبکه فلان فیلم سینمایی میذارن، سریال میذارن، یه سریال، بابا ولشون کن. این سریال رو 10 بار دیگه تکرارش میکنن، تو یوتیوب هم میذارن، نمیدونم فلان. حالا من ندیدم، زمین به آسمون نمیرسه، اما شاید رمضان دیگه نباشه. برو از مردگان بپرس چی میگن. ولی اینکه شاید ظاهر بعضی از سریال ها محتوای دینی تاریخی اسلامی داشته باشه. اصلا یه کاریکاتوری آوردن خیلی زیباست، میگه که شیطان داره با یکی از نمیدونم همین افراد تلویزیوندار و اینا حرف میزنه، میگه که داداش من دارم میرم و یه چند روزی دیگه منو به قل و زنجیر همه دنیا رو گذاشتم رو سر تو، اعتمادم رو توه، نامردی نکنی. اون میگه که خیال تخت باشه. شیطان، امام ابن القیم یک کتاب بسیار زیبایی داره، اسمش رو هم گذاشته تلبیس ابلیس، دامهای شیطانی. اگه فکر کنیم که شیطان میاد به ما میگه که آقا نرو مسجد، تویی که مسجدی هستی 5 وقت نماز جماعتت قضا میشه، شیطان هیچ وقت نمیاد از این غلطا بکنه که تو رو بگه که نرو مسجد، چون میدونه یه سیلی میدنی بهش میگه غلط کردی و میرم. اما چیکار میکنه؟ یه دام دیگه میندازه. تا میخوای که برید مسجد بیاد وسوسه میگه اوی وضو میگه آقا وضو گرفتم نگرفتم به تو چی، میرم مسجدم، جماعتم از دست نره. تا یه کم رفتیم دارو یادت رفته که توی یخچال بذاری، به مامانت ندادی، میری دارو رو به مامان برسونی، میری یک چیزی دیگه میاره. یک دامایی میندازه که شما رو از یک کار فرض، از یک فرصت طلایی، حداقل اگر نتونست به یک فرصت قابل ارزشمندی هست، البته کمتر ارزش داره، اونجا میندازه. از خوبتر به خوب میکشه. اگر این کارو کرد موفقه. شما گول خوردی، ضرر کردی. رمضان تکرار نمیشه. همه این فیلم های سینمایی تکرار خواهد شد، همه سریال ها تکرار خواهد شد. آقا تکرار نشه. ندیدم، تو قبل از رمضان هم ندیده بودم، چیزی از وزنم کم نشد، اما اگر رمضان رو از دست دادم حسرتی میخورم که تو قبر دیگه اصلا مردگان بپرسیم. چون میتونم ما 1 دقیقه حدوداً فرصت داریم و انشالله باز ما فرصت های بیشتری خواهیم داشت، حتما در این با بیشتر صحبت خواهیم کرد. عنوان جنبندی موضوع با بینندگان در 1 دقیقه. در 1 دقیقه تنها میتونم بگم که عزیزان، فرصت طلایی است. از الان برنامه ریزی کنیم برای رمضان. نمیگم از 1 ساعت بعد، از همین الان عزم راسخ برای اینی که امسال من یه رمضانی برای خودم بسازم که اگر آخرین روز رمضان آخرین روز زندگی من باشه، بتونم تو چشای پیامبر خدا صلی الله علیه وسلم نگاه کنم، بگم که آخرش رو حداقل اونطوری بودم که یا رسول الله تو برام برنامه ریزی کردی. وقتی روز قیامت اومد همچین گردنم رو بالا بگیرم و بدونم که خداوند متعال به من خواهد گفت ای بنده ام، این بهشت من بفرما بدون حساب و کتاب. خیلی ممنونم جناب دکتر، لطف کردید، زحمت کشیدید، خدمت رجوع فرمودید. تشکر میکنم همچنین از شما بینندگان عزیز که تا این لحظه یاری کردید در این برنامه. ان شاءالله باز برنامه‌های مفصلی خواهیم داشت در ماه مبارک رمضان و قبل از اون هم در خدمت شما عزیزان باز خواهیم بود.
امیدواریم که الله متعال ما رو در رمضان امسال هم این توفیق رو نصیب بکنه تا این ماه عظیم رو درک بکنیم و توفیق اخلاص و عمل صحیح به ما نصیب بکنه در این ماه مبارک، تا از این ماه مبارک استفاده کافی رو داشته باشیم. و در پایان از الله متعال خواهانیم تا همه گذشتگان ما رو که این فرصت رو از اونها گرفته شده از اجر و پاداش ما بی نصیب نکنه و همه اونها رو مورد رحمت، بخشش و مغفرتش قرار بده و ما رو هم توفیق مزید طاعت و اخلاص نصیب بکنه و استقامت تا آخرین لحظه حیات بر راه توحید. تشکر خاص از احمد جان کارگردان محترم، از فرید منیر احمد و همه عزیزانی که زحمت میکشن پشت صحنه تا این ارتباط بین ما و شما برقرار باشه. تا دیداری دیگر همه شما خوبان رو به الله متعال میسپارم. الله یارو نگهدارش. بارک الله فیک. جزاک الله خیر.